جنازه‌ام زیر چکمه های شما نمی ماند، برمی خیزد. شما را قدرت آن نیست که زمین گیرم کنید. تابوت من روان نمی شود روی دست ها و پله ها برای رسیدن به من کوتاهند. ستاره ای می شوم، خورشید، ماه، با باران می بارم و جهان از گلهای کوچکم سرشار می شود. فریادی می شود شاد بر لبان کودکان خیزان در برف و حبابی بر سینه آسفالت. و شما در سطل زباله‌اید مثل همیشه زمان. در هر آنچه بجنبد و به لرزه درآید، پشت کامیون ها، صورت ها، شادمانی ها و اخم ها تکه های منند که شعر می شوند. جایی نیست که آنجا نباشم سربلند. آتشم بزنید یا خاکم کنید، چه در گورستان باشم و چه نباشم. تعمید دهنده بیاید یا نیاید، حلالم کنید یا نکنید، فرقی نمی کند. هر بلایی که بر سرم بیاورید، کودکان به سراغم می آیند، شبانه که همه در خوابند و از من قصه های تازه می خواهند. گوش می دهند و در شبنم و سپیده به خواب می روند. هر چقدر هم که بگویند کودکان از مرده می ترسند. مرا می بینند، از پنجره آشپزخانه برایم دست تکان می دهند. روی طناب‌های درخت در هیئت لباس‌های رقصان در باغ. من به میل خودم انتخاب کردم ایستادن مقابل جوخه جلاد را. من به میل خودم زندگی کردم و به میل خودم مردم. ای جلادان من، از برکت زبان من است که شما هنوز به زندگی ادامه میدهید.